بودن یا نبودن. بس از این است. عقل را آیا شایستر آن که مدام از منجنیق و تیر دوران جفا پیش ستم بردن و یا بر روی یک دریا مصائب تیغ آهختن و از راه خلاف ایام آنها را سراوردن. امردن، خواب رفتن، بس. و بتوانیم اگر گفتن که با یک خفتن تنها همه آلام قلبی و هزاران لطمه و زجر طبیعی را که جسم ما دچارش هست پایان میتوان دادن، چون این انجام را باید به اخلاص آرزو کردن. امردن، خواب رفتن، خواب رفتن، یحتمل هم خواب دیدن. اشکال کار همینجاست، زیر آنگاه که از خواب مرگ و از چنبر این دار و گیر بیوقا فارغ شویم چه رویاها پدید آید. همین باید تأمل را برانگیزد، همین پروا بلایا را طویل العمر می‌سازد. وگرنه کیست؟ کیست کوتن در دهد در طعن و طنز دهر، وهن اهل کبر، رنج خفت از معشوق، تجریهای دیوانی و خاریها که مدام مستعدان صبور از هر فرومایه همی بینند و اینها جمله در حالی کر آنی به نوک دشنه ای اوریان حساب خیش را صافی توان کردن. کدام این کس بخواهد این همه بار گران بردن، عرق ریزان و نالان زیر ثقل عمر سر کردن. مگر خوف از چیزی پس از مرگ؟ آن زمین کشف ناکرده کرگز هیچ سالک از کرانش بر نمی گردد، همانا از را هیگران خاطر را مردد کرده ما را بر می انگیزد که در هر آفت و شری که می بینیم تاب آورده بیهود خود را به دامان بلیاتی بجز اینها که واقف نیستیم از حالشان خویشتن را در نیندازیم. بدین سان شعور و معرفت ما جمله را نامرد می سازد. بدین آیین شعور و معرفت صفای سبقه اصلی همت را به روزردی مبدل کرده و نیات والا و گران سنگ از همین مجرا منحرف گردید از نام عمل محروم می مانند. آه اوفیلیا، پریا، در نیایش هایت مرا به یاد آور، مرا به یاد آور. بودن یا نبودن از شکسپیر بزرگ، ترجمه درخشان مجتبی مینوی، راوی رضا طاهری بشار. فعلا.